این کارا چیه که میکنی؟ خب داشتم دعا میخوندم. چی؟ چی کار میکردی؟ من دعا میکردم. خب داشتم ذکر میگفتم. داشتی جادو میکردی؟ چی فکر کردی؟ فکر کردی با این دعاها منم مثل تو میشم؟ نمیشم. نه اصلا من فقط چی؟ خواب بودم، مزاحمم شدی. بذار بخوابم. بارا دیگه. سلام. سلام دخترم، بیا بشین. رفتی خونتون پشت سر ما چی گفتی؟ در مورد شماها چیزی نگفتم. جدی؟ پیش خاله شکایت عدنانو نکردی؟ پس حتما باها جن فرستاده که فهمیده عدنان نوشیدنی میخوره. حالا مگه دروغه؟ فقط راستشو به مامانم گفتم. ما تو رو این دخترمون میدونستیم. چقدر بهت محبت کردیم. این بود دستمزدمون؟ آدم وقتی با یکی 2 روزم زندگی میکنه به گردنش حق پیدا میکنه. اصلا ما هیچی. حداقل هوای شوهرتو داشته باش. دخترایی که از شوهرشون شکایت میکنن نه پیش خانواده خودش نه شوهرش عزت نداره. ولی من چیز دروغی نگفتم. بابام خودش عدنانو وقتی مست بوده دیده. خب چرا داری اذیتش میکنی؟ داره راست میگه. اون به مشروب معتاده. به مشروب معتاد؟ این باید بری این ور اونور آبروی شوهرش رو ببره؟ مگه نشنیدی دخترت سنم چی گفت؟ تهمت زده که عدنان کتکش میزنه. کی کتکت زده؟ میتونی ثابت کنی؟ ما مثل مامانت ورد بلد نیستیم. دروغ هم نمیگیم. جواب بده. بگو. من همیشه پیش عدنان از این طرفداری میکنم، ولی امروز فهمیدم قیافش مظلومه. پشت سر ما فقط توطئه میچینه. میخوای زندگی کنی؟ خوبه. وگرنه برو پیش مامان جونت بشین. ما حوصله این دروغا و رفتارا رو نداریم. فهمیدی؟ خسته شدم اینقدر حرف زدم.